سایه نم کشیده. روایت از زبان سامان ساکن بندر انزلی. من هیچ وقت آدمی نبودم که به جن و این چیزا اعتقاد داشته باشم. همیشه مسخره میکردم و میگفتم تا چیزی نبینم باور نمیکنم. اما یه اتفاقی توی پاییز 1398 افتاد که هنوزم وقتی هوا نمدار میشه و صدای باد از لای پنجره هام رد میشه بدنم میلرزه. اون شبو هیچ وقت فراموش نمیکنم. من اون موقع توی خونه اجاره‌ای قدیمی توی خیابون پاسداران انزلی زندگی میکردم، نزدیک بازار کاسپیان. خونه 2 طبقه بود. طبقه پایینش خالی، طبقه بالا من بودم. صاحب خونه پیرمردی بود به اسم آقا بهرام که فقط گاهی می اومد اجاره‌ای بگیره. یه بار گفت طبقه پایین قدیما مغازه بوده، حالا دیگه بسته است، نرو پایین بیخود، پر گرد و خاکه. اون موقع فکر نکردم منظورش چی میتونه باشه. پاییز اون سال بارون یه بند می اومد. هوا همیشه بوی دریا میداد، نمناک و سرد. برق خونم گاهی چشمک میزد، مخصوصا شبا. یه شب بعد از اینکه از سر کار برگشتم برق رفت. چراغ قوه موبایلم رو روشن کردم. رفتم سمت جعبه فیوز، ولی یه چیز عجیبی دیدم. پشت در چوبی پایین پله ها یه نوری بود، نه خیلی زیاد، ولی مثل نور شمع. انگار کسی اون پایین نشسته بود. من جا خوردم، ولی با خودم گفتم شاید نور خیابون از پنجره افتاده. رفتم بالا، بازم برق نیومده بود. رفتم بخوابم، ولی تا صبح صدا میشنیدم، مثل اینکه کسی توی زیر زمین راه میرفت. پاشنه‌های پاش روی سیمان میخورد و یه خشخش خفیف میداد. صبح که بیدار شدم رفتم سر کار، ولی ذهنم درگیر اون صداها بود. 2 شب بعد وقتی از بازار برگشتم یه چیز روی پله ها دیدم، یه اثر پای خیس. یکی از اون رد پاهای نیمه واضح انگار تازه از زیر بارون اومده بود بیرون، ولی من مطمئن بودم کسی نیومده، چون خونه کلید داشت و کلیدو فقط من داشتم. رد پاها تا دم در طبقه پایین میرفتن و ناپدید میشدن. اون شب برای اولین بار تصمیم گرفتم برم پایین. در چوبی رو باز کردم. بوی نم و خاک کهنه زد بیرون. با چراغ موبایل پله ها رو یکی یکی رفتم پایین. دیوارها کپک زده بودن، موزاییکا ترک خورده بودن. یه در نیمه باز اون ته بود، پشتش یه اتاق کوچیک. رفتم جلو، در رو کامل باز کردم. توی گوشه اتاق یه چراغ قدیمی نفتی بود، خاموش. کنارش یه قرآن خاک گرفته بازمونده روی یه صفحه سوره جن. اونجا یه لحظه دستم یخ کرد. نور موبایل لرزید. قسم میخورم که صدای نفس شنیدم، نه از پشت سرم، از روبرو، از ته اتاق تاریک. یه صدای آروم و زمزمه وار که گفت چرا اومدی پایین؟ یخ زدم، صدای خودم نمی اومد. فقط گفتم کسی هست؟ هیچ کس جواب نداد. فقط صدای چکیدن آب از سقف می اومد. فرار کردم بالا، در رو بستم. اون شب تا صبح بیدار موندم. فرداش رفتم سراغ آقا بهرام صابخونه. وقتی گفتم رفتم پایین رنگش پرید. گفت بهت گفته بودم نرو. اونجا یه زمانی پدرم کارگاه داشت. بعد از اینکه شریکش یه شب مرد، از اون موقع هیچ کس نتونست اونجا بمونه. هر کی میره صدا میشنوه. یکی رو دیده بودن که اون پایین با خودش حرف میزد. من گفتم شما باور دارید جنه؟ گفت نمیدونم، ولی قرآن اونجا رو هر چی ببندن خودش باز میمونه. از اون روز به بعد صداها بیشتر شدن. شبا کسی از پله ها بالا می اومد.
سایه‌ای از زیر در اتاقم رد می شد. یه بار صدای زمزمه‌ای از پشت گوشم شنیدم وقتی داشتم می خوابیدم. یه صدای زن گفت نمیخوای بری؟ رفتم پیش یه ملا توی محله نواق. اسمش حاج قربان بود. وقتی حرف زدم نگام نکرد. گفت تو کاری کردی که نباید. یه جن اونجاست. وقتی قرآن بازه یعنی داره بهت هشدار میده. نباید پا میذاشتی اون پایین. بعد یه دعا نوشت. گفت بذارش پشت در. اون شب دعا رو چسبوندم. تا 3 شب هیچ اتفاقی نیفتاد. ولی شب 4 با همون صدای زنونه صدام زد. برگشتیم. برق اتاق خاموش شد. در قفل بود. از زیر در یه بوی تند سوختگی اومد. از جا پریدم. در رو باز کردم. ولی پشت در هیچ کس نبود. فقط اون دعای حاج قربان که نصفش سوخته بود. از اون شب دیگه خوابم نمی برد. هر شب صدا می شیدم. یه شب توی آینه حموم پشت سرم سایه دیدم. قدش کوتاه بود، موهای سیاه خیس، چهره نداشت. فقط 2 چشم زرد. چرخیدم، نبود، ولی توی آینه هنوز بود. دوستم امیر رو خبر کردم که بیاد پیشم بمونه. شب اول که اومد گفت چیزی نمیشنوه. ولی ساعت 3 نصف شب از خواب پرید. گفت یکی گوششو کشیده. صبح که بیدار شد پشت گوشش تاول زده بود. مثل جای سوختگی. اون رفت و دیگه برنگشت. من موندم و خونه. یه هفته بعد وقتی داشتم از پله ها بالا می اومدم صدای خنده شنیدم. صدای یه زن جوان از پایین. همون صدایی که شب اول شنیده بودم. رفتم بالا ولی برگشتم نگاه کردم. یه نور آبی ضعیف از در نیمه باز پایین می اومد. قرآن اونجا بود. باز. اما این بار صفحه عوض شده بود. سوره دخان. اون شب توی خواب دیدمش. همون زن با موهای خیس لبخند میزد و میگفت تو اومدی جایی که ما ازش بیرون شدیم. حالا باید یکی بمونه جای ما. از خواب پریدم. عرق کرده بودم. صدای باد از پنجره می اومد. ولی بوی نم مثل همیشه نبود. بوی دریا نمیداد. بوی خاک سوخته میداد. صبح وسایلم رو جمع کردم که برم. ولی موقع پایین رفتن چشمم افتاد به رد پا. خیس نبود. سیاه بود. مثل دود و مستقیم میرفت سمت اون در لعنتی. یه لحظه حس کردم یکی از پشت شونم رو گرفت. فقط شنیدم گفت نمیتونی بری. بغض گلومو گرفته بود ولی با فریاد در رو باز کردم. از خونه دویدم بیرون. اونقدر دویدم تا رسیدم به ساحل. نشستم لب موج شکن. هوا گرفته بود. مه روی آب خوابیده بود. موبایلمو در آوردم. زنگ زدم به آقا بهرام. گفتم دیگه بر نمیگردم. گفت بهتره. اون خونه از 20 سال پیش دیگه کسی توش نبوده بود. پدرم گفت اون شب که شریکش مرد صدا از طبقه پایین اومده بود. وقتی رفت قرآن باز بود روی همون صفحه. گفتم پس چرا اجارش دادی؟ گفت فقط میخواستم بدونم هنوز اونجاست یا نه. 2 ماه بعد شنیدم خونه آتیش گرفته. خودش گفت آتیش از پایین شروع شد. مامورا گفتن برق گرفتگی بوده. ولی توی گزارش آتش نشانی نوشته بودن کانون آتش. اتاق انتهای زیرزمین، منبع نامشخص. از اون موقع هر بار که از کنار اون کوچه رد میشم هنوز بوی نم و دود قاطی میاد. یه بارم صدای خنده شنیدم. آروم از ته کوچه. انگار کسی گفت برگشتی؟
پایان. روایت ثبت شده در دفتر خاطرات سامان، بندر انزلی 1398. سلام، من سامانم، 32 سالمه و تا قبل از این اتفاق نه به جن اعتقاد داشتم، نه به روح، نه به هیچ چیز ماورایی. اما یه شب یه صدای ساده از پشت دیوار کل باورمو به زندگی عوض کرد. اگه تحمل شنیدن یه داستان واقعی رو داری، اینو تا آخر گوش بده. 3 سال پیش پاییز 1401 شرکت محل کارم منو از تهران فرستاد قزوین. قرار بود یه پروژه 3 ماهه انجام بدم. یه خونه قدیمی اجاره کرده بودم برام. توی کوچه بنبست نزدیک خیابون سعدی قدیم. از بیرون خونه معمولی به نظر می رسید. یه حیاط کوچیک، یه درخت توت خشکیده، یه اتاق بزرگ که نور خیلی کمی داشت. ولی از همون لحظه‌ای که پامو گذاشتم توی خونه یه حس سنگین توی هوا بود. انگار یه نفر اونجا نفس میکشید اما نمیدیدیش. شب اول همه چی عادی بود تا حدودای 2 نصف شب با صدای تق تق از خواب پریدم. 3 تا ضربه، بعد سکوت. چند ثانیه بعد دوباره همون صدا. رفتم سمت دیوار اما اون طرف دیوار هیچی نبود، فقط کوچه باریک و دیوارای بلند سیمانی. با خودم گفتم شاید صدا از جایی میپیچه، اما اون ریتم، اون نظم ضربه ها، یه چیزی توش بود که طبیعی نبود. صبح وقتی از خونه زدم بیرون، پیرمردی که ته کوچه می نشست منو دید و گفت آقا پسر، اون خونه رو تازه گرفتی؟ گفتم آره. لبخند زد، ولی یه لبخند سرد. گفت شبا زیاد بیرون نیا، اون خونه یه تاریخ داره. پرسیدم چه تاریخی؟ فقط گفت یه نفر اونجا مرده. بعدشم رفت. اون موقع خندیدم ولی نمیدونستم دارم وارد چی میشم. شب سوم صدا دوباره اومد، اما این بار یه فرق داشت. بعد از هر 3 ضربه صدای نفس کشیدن می اومد، آروم، سنگین، دقیقاً از پشت دیوار. من تصمیم گرفتم صدا رو ضبط کنم. صبح وقتی گوشش دارم قسم میخورم صدای یه زن بین ضربه ها بود. انگار داشت یه چیزی زمزمه میکرد اما واضح نبود. فقط آخرش یه جمله شنیدم: درو باز کن، نمیتونم نفس بکشم. اون شب دیگه نخوابیدم. چرا قوه گوشی رو گرفتم سمت دیوار. صدا واضح تر شد. 3 تا ضربه، بعد پچ پچ یه زن دقیقاً پشت دیوار اتاق من. یه لحظه داد زدم کی هستی؟ ولی جواب نداد. لامپ اتاق یهو ترکید، بعدم خاموش شد و فقط صدای تق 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 ادامه داشت. صبح رفتم پیش همون پیرمرد. گفتم آقا شما گفتی یکی اونجا مرده، کی بوده؟ ساکت شد. چند لحظه فقط نگام کرد. آخرش گفت یه زن بوده. حدود 10 سال پیش شوهرش تصادف کرده بود. اون تنها زندگی میکرد. یه شب داد و فریادش بالا میگیره تا همسایه ها برسن، در قفل بوده. 5 روز بعد جنازه‌ش رو از زیر دیوار همون اتاقی که توش میخوابی پیدا میکنن. میگن با دست خودش آجرها رو کنده بود، ولی از اون سمت انگار یکی فشارش داده. شب آخر دیگه طاقت نیاوردم. بارون شدیدی میومد، نمیتونستم برم. نشستم توی اتاق، چراغ خاموش، منتظر. حدود 2 نصف شب دوباره همون بو اومد. بوی نم، بوی خاک خیس، بوی خون و بعدش 3 تا ضربه. رفتم نزدیک دیوار، گفتم چی میخوای از من؟ صدای آروم درست کنار گوشم گفت جاشو گرفتی، باید برگردم. زمین لرزید، دیوار ترک برداشت، از شکاف نور ضعیف زد بیرون و رفتم جلو و اونجا چشم یه زن نگاهم کرد. یه چشم باز، خشک شده اما زنده. چنان زنده که هنوز تصویرش از ذهنم پاک نشده. صبح برگشتم با صابخونه. هیچی نبود. دیوار سالم بدون هیچ ترکی. فقط یه جای گچکاری شده بود. اونم تازه تر از بقیه. صابخونه گفت این گچکاری مال همون سالیه که اون زن مرده. اون روز وسایلم رو جمع کردم. رفتم تهران. اما یه چیز هنوز تموم نشده. پس شبا وقتی همه خوابن یه صدای خفیف از پشت دیوار اتاقم میاد.
3 ضربه، بعد یه زمزمه خفه. درو باز کن، نمیتونم نفس بکشم. صدا نزدیک‌تر میشه. من هیچ وقت فکر نمی کردم یه سفر ساده به روستای مادر بزرگم تبدیل بشه به کابوسی که هنوز بعد از چند سال شب از خواب میپرم. تابستون سال 1395 بود. مادر بزرگم تنها توی خونه قدیمی پدر بزرگ زندگی میکرد. یه خونه خشتی با حیاتی بزرگ، چاه آب وسطش و یه زیرزمین تاریک که همیشه درش قفل بود. از بچگی گفته بود هیچ وقت سراغ زیرزمین نرو، چون اونجا یه چیزی هست که نباید بیدارش کنیم. اون موقع فکر میکردم یه ترسوندن بچگونه است. اما اون شب فهمیدم اشتباه میکردم. همه چیز از وقتی شروع شد که برق روستا قطع شد. ساعت حدود 11 شب بود. مادر بزرگ خوابیده بود و من نشسته بودم توی حیاط. نور ماه افتاده بود روی دیوار کاهگلی. یه نسیم خنک می اومد، ولی حس عجیبی داشتم، مثل وقتی که کسی از پشت داره نگات میکنه. بعد یه صدا شنیدم، انگار کسی داشت از زیر زمین دعا میخوند. صدای ضعیف و کشدار با لحنی که هیچ شباهتی به انسان نداشت. یه چیزی بین صدا و ناله. فکر کردم اشتباه شنیدم، ولی وقتی نزدیک در زیر زمین رفتم صدا واضح و واضح تر شد. آیات قرآن بود، اما کلماتش اشتباه تلفظ می شدن. کشیده و شکسته. انگار کسی داشت تقلید از دعا می کرد، نه اینکه واقعا بخونه. قفل در زیر زمین آویزون بود، ولی در نیمه باز بود. قلبم داشت از سینم می زد بیرون. نور گوشیمو گرفتم سمت پله ها. خاکی بودن و پر از تار عنکبوت. نفس عمیق کشیدم و قدم گذاشتم پایین. هرچی پایین تر می رفتم بوی نم و یه چیز شبیه دود اسفند می اومد. صدا هنوز ادامه داشت. حالا دیگه مطمئن بودم داره از پایین میاد. اما وقتی رسیدم ته پله ها صدا قطع شد. یه سکوت سنگین، فقط صدای نفس خودم. نور گوشیمو چرخوندم. دیوارها پر از خطوط سیاه بودن، مثل نوشته های عجیب با زغال. وسط زیر زمین یه حصیر پهن شده بود و روی اون یه تسبیح افتاده بود. دونه‌های سیاه بودن ولی یه جورایی برق می‌زدن. داشتم تسبیح رو برمی داشتم که یه باد سرد از پشت سرم گذشت. نور گوشیم خاموش شد. یه صدای زمزمه اومد پشت گوشم، خیلی نزدیک. چرا اومدی پایین؟ خشکم زد. صدام در نمی اومد. یه لحظه حس کردم چیزی پشت سرمه، ولی وقتی برگشتم فقط تاریک بود. دویدم بالا، در زیر زمین رو بستم و قفل کردم. تمام شب رو تا صبح کنار مادر بزرگم نشستم. صبح که همین چیزو براش تعریف کردم فقط گفت من گفته بودم اونجا دعا نخون. اون صدا دعا نمیخوند، فقط داره تقلید میکنه تا کسی درو باز کنه. بعد آهی کشید و گفت اون زیر یه نفر هست، یا شاید یه چیزی که 100 ساله داره دعا رو اشتباه میگه. اون شب از روستا رفتم، ولی هنوز بعضی وقتا اگه خوب گوش کنم توی سکوت شب از ته ذهنم همون صدا رو میشنوم. همون آیه شکسته که دارن تکرار میشن بی‌وقفه.